توی این سوال یک تیر داده شده با این سطح مقطعی که توی شکل مشخص هست. صورت سوال میگه که اگر تنش مجاز کششی توی تیر 120 مگاپاسکال باشه که میبینیم تنش کششی توی با قسمت بالایی تیر اتفاق میفته و تنش مجاز فشاری 150 مگاپاسکال باشه که در قسمت پایین اتفاق میفته، ماکسیموم امی که میشود وارد کرد رو به این تیر به دست بیارید. خب ماکسیموم ام رو همونجور که مشخصه که قسمت بالایی تیر تحت کشش هست و قسمت پایینی تحت فشار، پس من یه همچین گشت آوری بایستی روی سطح مقطع بذارم و خب اول بایستی من برم و مرکز سطح این قطعه رو پیدا بکنم تا بتونم گشت آور رو اونجا قرارش بدم. خب برای پیدا کردن مرکز سطح من این مساحت رو در نظر میگیرم، دو تا مساحت، یه مساحت کلی و یه مساحت کوچکتر که از داخلش در اومده. خب محاسبه برای محاسبه مرکز سطح می نویسم وای بار برابر با سیگما آی آی وای آی تقسیم بر سیگما آی آی. مبدأمون رو هم این پایین میگیریم، وای رو اینجا میگیریم. خب محاسبه بکنم مرکز سطح رو، سطح بزرگتر یا سطح کلی جسم مساحتش میشه 48 ضرب در 96. دو تا 48 تا میشه 96 تا، این هم 48 تا از سمت عرض ضرب در خب فاصلش تا مبدأ میشه 48 تا. یه مستطیل بزرگ داریم که مرکز سطحش وسطشه، فاصلش تا مبدأ میشه 48 تا، پس ضرب در 48 منهای با. چرا منها؟ چون این قسمت داخلش خالی هست، پس منهای با مساحت مستطیل تو خالی 36 ضرب در 36 ضرب در خب فاصله مرکز سطح مستطیل تو خالی تا مبدأ، این فاصله رو میخوایم. فاصله کل رو داریم 48 تا، این مستطیل تو خالی هم 18 میلیمتر فاصله مرکز سطحش تا بالاست، اگر کلش 36 تا باشه نصفش میشه 18 تا، پس فاصلهش تا پایین میشه 30 تا، پس ضرب در 30 بایستی بشه، ضرب در 30 تقسیم بر همه مساحت ها 48 ضرب در 96 منهای 36 ضرب در 36. خب اگر این مقدار رو حساب کنیم مقدارش تقریبا می شود 55 میلیمتر. یعنی مرکز سطح یه جایی تقریبا اینجاها خواهد بود که فاصلش تا پایین 55 میلیمتره و تا بالا خب میشه 96 منهای 55 میشه 41 میلیمتر. پس مرکز سطح توی فاصله 55 میلیمتری از پایین و 41 میلیمتری از بالاست. خب این مال مرکز سطح. ما چون میخوایم از رابطه سیگما برابر با ام سی آیوم استفاده بکنیم نیاز داریم مومان اینرسی رو هم حسابش کنیم. خب پس من برم مومان اینرسی رو هم حساب کنم که بعداً به راحتی بتونم جایگذاری کنم. خب آی رو حساب کنیم، مومان اینرسی. خب برای مومان اینرسی هم به همین ترتیب عمل میکنیم. یه سطح کامل داریم و یه سطح داریم که از داخلش در اومده. خب می نویسم آی برای سطح کامل میشه 1/12، عرضش که هست 48، ارتفاعش هم هست 96 به توان 3. 1/12 بی های 3 مومان اینرسی یک مستطیل هست، 1/12 بی های 3. خب 1/12 بی های 3 نیاز به انتقال هم دارد. چرا؟ چون من مومان اینرسی رو حول مرکز سطح مستطیل حساب کردم ولی حول مرکز سطح کل جسم میخوام. پس من لازم دارم فاصله مرکز سطح مستطیل بزرگ رو تا مرکز سطح کلی جسم این فاصله رو پیدا بکنم. خب این فاصله چقدر هست؟ 48 میلیمتر تا بالا فاصله داره، 41 میلیمتر هم این فاصله داره، پس این مقدار می شود تقریبا 7 میلیمتر، 48 منهای 41. پس فاصله دو تا محورها از هم 7 میلیمتر هست. پس میشه به اضافه مساحت 48 ضرب در 96 ضرب در فاصله محورها 7 به توان 2. خب این مال مومان اینرسی مستطیل بزرگ منهای. حالا مومان اینرسی مستطیل کوچیک رو حساب کنیم. خب مستطیل کوچیک میشه 1/12 منها میکنم به خاطر اینکه تو خالی هست، 1/12 36 ضرب در 36 به توان 3
به اضافه با خب نیاز به انتقال هم هست، به اضافه مساحتش 36 ضرب در 36 ضرب داره. خب فاصله اینها از هم چقدر هست؟ از بالا از دو تا محورها از هم دیگه. فاصله کل رو من دارم 55 تا. این فاصله مرکزش رو هم از پایین قبلا به دست آورده بودیم 30 تا. پس اختلافش رو می شود 25 میلیمتر. فاصله دو تا محور از هم 25 میلیمتر اینجا خواهد بود. پس میذارم ضرب در 25 به توان 2. یه دونه ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر، واحدها رو با متر کار بکنیم. اگر این مقدار رو حساب بکنیم مقدارش تقریبا میشه 2.81 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب معادله‌نویسی حساب شد. حالا میام سراغ رابطه اصلی. برای قسمت تاپ، برای بالا خب سیگما مساوی با ام سی آیوم. تنش قسمت بالا تنش کششی هست، 120 مگاپاسکال مجازشه. 120 مگاپاسکال مجاز برابر با ام رو نداریم. سی فاصله قسمت بالا رو داریم 41 میلیمتر. 41 میلیمتر. قسمت مومانینسی رو هم داریم 2.81 ضرب در 10 به توان منهای 6 و میتونیم ام رو حساب کنیم. اگر ام رو حساب کنیم مقدار ام میشه تقریبا 8.22 کیلو نیوتن متر. این مال قسمت تاپ. برای قسمت باتم حساب کنم. قسمت باتم گفته تنش مجازش 150 مگاپاسکاله. خب 150 مگاپاسکال برابر با گشتاور ضرب در فاصلش 55 میلیمتر تا پایین هست. 55 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی هم که بوده 2.81 10 به توان منهای 6 و اگر از این رابطه هم ام رو حساب کنیم ام میشه تقریبا 7.66 کیلو نیوتن متر. پس یه ام داریم 7.66، یه ام هم داریم 8.22. منتهاش کدوم جواب هست؟ جواب ما ام کوچکتر هست، چون ما بیشتر از این ام نمیتونیم وارد کنیم. اگر بیشتر از این ام وارد کنیم تنش مجاز توی قسمت پایین بیشتر از 150 مگاپاسکال میشه. پس جواب ما مقدار گشتاور مورد نیاز میشود 7.66 کیلو نیوتن متر.